بسم الله الرحمن الرحيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. وصلى الله على سيدنا محمد وآله الطاهرين ولعنة الله على أعدائهم أجمعين. باز هم ينتان لكان كوني خدمت يانوك دي أيام كنا مناسبات لا مظهر زرت و ادامه بحث بو که حضرت فاطمه زهرا فیق پوست احکام تشریع باید بی حکمت به بیان منوت بین دیگر لب خلاصه والعدل تنسیقا للقلوب عدل به خدای سامزات پوست بوز درگان ایران دستور تانس چیه دربانه هم بونه عدل است چی بچین عدل کتبانه تنسیقا للقلوب سنین کن نظم و نسق چن سنین کن جهت چکتیانو چچین سنین کنیانو عداوت نن کن نن و کینا نن دیون عملو شمن سنین کن چک چک چچین خلاصه سنین چک چک چاوت بمینا خدای سامزات پس عدل بزر سرگان یرانه و طاعتنا نظاما للمله خدای سامزات پس نچه اهلی بیت اطاعت بزرده اطیعوا الله و اطیعوا الرسول و اولی الامر منکم که اهلی بیت نن نچه اهلی بیت اطاعت بشنتی که واجب بز نظاما للمله ملت دشین چوزله ملتی چوسی نظم و نسق بکتو نامیسان لقتو جغت زستس نارگنا نظاما للمله چوس پول نظم تامی میگنا خدای چوس پول نظم و نسق تامی میگنا دیو نظمیان لشک بمیگنا نچه اهلی بیت اطاعت بزر ستیا اهلی بیت اطاعت مباد حران تورون لچنا چوس پو نظم و نسق لشمن جا یا چوز بینین چچین دکنا چوز خچیک چیه بینسین پیغمبر ریابنا چوز مومو بینسید دو بین موید پی علت بخوران دیاین پیغمبر ریابنا اهلی بیت اطاعت مباز تمنیان مباز مبانه هم بونا چوز پو نظم مسون چوز پو نظم چکچی که ملوس چوز پیانو چی اونجو اختلاف یونس چوز کچیک بینگسی سون کچیک بینگ مانا نظم ملوس پینده خوشی یونس پازر بانه هم بونا چوز یانو دو چوز پو نظم لشمن چوز پو نظام کلشمن لیدا نچن اهلی بیت اطاعت پو واجب بسید خدای چوز پو نظم چکچی که درول بمینگنا چوز یانو نظام چی میگنا ملت زربن چوز زرین ملت زربن چوز زرین در بود باو تروحی فیقبل مجمع البحرین یانو کسال ملت الملت فی الاصلی ما شرع الله لعباده على السنة الانبیاء ملت اصل لغت یانو ده احکام کن نظرشین شرع الله ده احکام کن شرعه الله لعباده ده احکام کن خدای سامزات پس کری بندگان کنی فرس تشریع بستن على السنة الانبیاء البته انبیاء لسانی که لذا ما ينطق عن الهوا إن هو الا وحی یوحی انبیاء زرکند پو ائمه معصومین زرکند پو خدای چوزنده منتها لسان انبیاء نن لسان ائمه کا کوئی رول محول بس علم لدنی ذریعہ کا کوئی رول انتقال تنصیت بنا انبیاء کنی لسانی که خدای سامزات پس میونی فرس اصلی انو چیه در دربانی امبونا ما شرع الله لعباده بندگان کدی بندگان کل انبیاء لسانی که تشریع بس کن پولا ملت درد لیتوسلون بیهی تا این که بندگان کن دی شریعت به ذریعه که لبچوک الى جوار الله خدای بارگاه انو خدا قرآن نگی مور چچوک بمینا تشریع بس بپوده چوس پولا اصل ملت در بدیا دکنا استعمال هبانه منا میس چوز پیشوز لان ملت در زرست خلاصه خدای چوز منکن گاما میس چوز پیشوزنده خدای سحمزات پس تشریع بس به چوز چیک چیک من دو صراط مستقیمین دو منکن کم و زیاد بس کن اضافه بس کن پو میز اضافه بسین دون باطل چوزین دون نا ملت زر استعمال بسید خلاصه لذا دیان نکده ملت زر بان چوز زرین خلاصه و طاعتنا نظاما للمله نچن اهلی بیت اطاعت به خدا واجب بس چیا ملت خدای چوس پو نظم و نسق که لوز بمیگنا نظام که لوز بمیگنا مد نچی اطاعت مبا نچی جگه که یم سوکا چونا نچی اطاعت مبا یم سوز دست بابا بزدست نارنه خدای چوس پو نظامی که لوشمه نمالوس پنه گرفتاری چچین پریشانی ہوچین مشکلات ہوچین تفرقات چچین چانه یم بنا دی مشکلات کو نشتن حزب مینا و امامتنا امانا للفرقه
نچه اهل بیت امامت پلسوس قبول کتو بزنس ناره نه پیغمبر ریاب نه پیغمبر جانشین نه پیشوای دین نچنگ کتو شز نرک دیان تفرقه من میجیا یان تفرقه چیه چو لذا نچه امامت پو خدای سحمزاد پو کنتی که واجب بس کنتان تفرقه میشه چوب میگنا مشکلات پو گاما پیغمبر ریاب نه ائمه معصومین امامت پل قبول مچانه ام بنا دیگه نشیون سے جو مشکلات نه تفرقه پو دیگه نیون سے تفرقه نه اختلاف میشه چوب مینا نچه امامت پو کنتشی بسین کنتی درمیان خدای سحمزاد پو قرار تنسین والجهاد عزا للاسلام جهاد خدا واجب بس جهاد بچس پو اسلامی عزت مینا اسلامی آبرو پو تحفظ بمینا والصبر معونة على استجاب الاجر صبر بوزر خدای سحمزاد پو کنتنا دستور تنس و صبر بوزر خداست کنتنا جعل بس صبر گلبین صبر مال کچی کا واجبین کچی کا مستحبین کچی کا بهترین زره سومس گناه نسبت صبر با واجبین سومس جو دی صبر پو مثلا حلال نه حرام نه ټکر چانا حرام مازو صبر بوس توغز نریگان نامحرم نه ټکر چانا نامحرم مالتوز میک پوزگر چی شهوت پوز سال نسان چیجو صبر بوس خلاصا دی صبر بوز زرچس پو خدای سحمزاد پو کنتی که واجب بسد معونتن علی استیجاب الاجر چیا خدای طرف نه پاداش نه اجر نه ثواب تون چوک میگنا کنتا کوباب میگنا خدای طرف نه اجر پو کنتا تنگ میگنا دی اجر پی که کنتا توپ چوک میگنا کومک شاید میگنا خدای سحمزاد پو رخ شاید میگنا خدای سحمزاد پو چیجو صبر بوز درست دو فرد مولا امیر المؤمنین فیق بوز نهج البلاغین کا سلمولیوت الصبر لا يعدمه الظفر زریوت الصبر لا يعدمه الظفر صبر کتو سوز بنا دی صبر پولا صبر ریابنا پاداش پو ماتو بلو شمن زره صبر کتو سوز بنا صبر ریابنا پاداش مت پو من لو شمن صبر ریابنا چیجو خدای گناه نسبت دنیا تکناتی وظیفه صبر باید پایین دی صبر پی پاداش پو توب سمت پلو شمن الصبر لا يعدمه الظفر صبر ریابنا کامیابی ماتو بلو شمن یا کامیابی یا دنیا تک کامیابی شکلی کیوت یا متنا قیام الله جزاء و ثواب شکلی که توب سمت پلو شا من خلاصه والامر بالمعروف مصلحه للعامه امر معروف خدای استحمزات نهانی کا سکال سد واجب بس دو چی فی نظر بنده تمام گامی مصلحت داد امتی مصلحت داد امر معروف نهی از منکر کا تو جامعان و برپا چنا دی امر معروف گامی کا واجب ده مثلا بالغت هن کن نامی کا یعنی حکم کلین البته واجبی کفایی انچا گامی که نه شق مت آغا مت چونسه مت چو مت انه مت پرو مت سرما چونسه گامی که واجبین وقتی که حرام چیک با تومن چیک دی حرام پو حرام انذر بر تخفا کتو چنا حرام بکن بلو دیو مابوز دیو حرام انذر بگوشا خلاصه معروف چیک نورو لاشیک نورو انذر بود پا پتا یتن چیک ترک کتو بنارک سوم سونجو دی نورو لاس پی الٹا کتو بنا و دی نورو لازم دیو بوز زره چی بار باشه جو سکال بار باشه دیولا امر معروف زرت نهی از منکر دی معروف پو امر بچسپو کی تو من چیک دیو معروف انذر بود پا پتا یتن چیک کتو ترک کتو بس یتن نه دیو ترک ما بس انجام تون زره سکال نرک دیو گامی فلسطین جو مصلحت این خلاصه گامی مصلحت این خلاصه لذا جامعات یانو معروف چیک کتو نام مثلا ترک کتو من ماشانا وده جامعانو چیک انجام تنگ من این از ودیو معروفین ترک بانا معروف چیک ده نورو لاشیک ترک کتو بانا این از دیو ترک ما بوز ودیو نورو لازم در اسکال نرک چیک اسکال بانا گنگمز بین کتو چانا وده جامعه پیانو چیجو معروف ترک بانا مسونده چانا گنگمز بین چچین چانا جامعه اصلاح نوچین منکر کتو بانا ده منکر پو مابوز در ساقش چی بانا چیک بانا ساقش تذکر کتو تانا وده جامعه پیانو منکر بانا ماتون معنی امول جامعه منکر من وجود یان یونچا من معروف ترک من شچ من منکر وجود یان من ده جامعه پو حرمات سنسه جوانان گنگمت سامسک صلاح رول یونو سامسک نورو لاسپی رول ترغیب چچین غنی لاسپو من سقشی تچی ششینجو سوقبوش سے من انجام بتا من ده جامعه پو سامسک اصلاح رول یونو خلاصه وبر الوالدین وقایتا من سختی سوم سونجو اتنا امان رو بچس په خدای استحمزات به غضب شیطان حلی قرار تنست اتنا امان رو بس فیکا خدای استحمزات به
غضب شیطان ده انسان په فعلی شتین خدای سحمزات به مورد رحمت واقع شتین خلاصه دیو فرز اتنا امی کچیجو نورو بزرید خصوصا اتنا اما سرما شانه خلاصه سومسونجو نورو بچسبو خلاصه دیو خدای سحمزات به جلب رحمت الهی چی شتین جو وسیله و سبب شتین وسیله الارحام منصاتا فی العمر و منماتا للعدد صله رحم اتنا امین و رو بچسبو یکی از مصداق صله رحم اینده مهم این من دو جداگانه ذکر بس و صله الارحام اخنندون تو تدوک چسبو خلاصه صله الارحام درشین یارن مثلا نی رحم پچیگین نیا اتتسه امتسه نه اتتسه شو باتسه شو امتسه شو فونه شو دیون گام صله ارحام درشین چی رحم چی انا چی حسین میگن حسین ده دیون تو تدوک چسبو منصاتا فی العمر چی تو تدوک زرین در بنا عمر یان برکت یونچین منصاتا في العمر زربنا عمر يعني بركات وانت عمر طولاني شاتين شيك ومنماتا للعدد اچك چك بسيله رحم كتبنا يري اولاد كن فراوان شاتين نسل كن شاتين جو فراوان شاتين خلاصه لذا سيله رحم بارے انو لگی اهمیت تنسو جو روایات انو گیان معصوم خلاصه سوم سونجلی مهمیت خلاصه عمر طولانی چوک زره امام صادق زمانی انو منصات رنچك امام صادق فيقول الصحابي چيت ميسر زرنچك چیز رنچو ميسر زرنچك جاقون جاقشي امام صادق فيقول ميسر لخطاب بس نزيز لميسر نا كيري عمر كلگی طولانی چك تومد ها كرش چی بس بين دست خلاصه كرش چی لاشك بس بين لذا طول عمر شاید بي نورو لازم جده دونش نچك سله رحمين سوم سونجو لميسر كرش چی لاشك بس بين كري عمر پونگا لگی طولانی تومد زست زن بنا ميسر زست نا جوان لیت سنا نا منا قدرت چنیت بین خلاصه لذا نس کمایی بات بین جوانی تنها منتها نا اجان چیت بین ده اجان پولیگی ناتوانت بین خلاصه خوری نا یه خرچا خواهی جو میوینگ مت بین نا ٹھک ٹھک ہوت بنا نس کمایی بین چی نس نی خرچا پسوت مت بین اجان ات مت بین دیو نس بات ها علت پدیای سکری عمر پچیدو جو طولانی دو لذا صله رحمی باره من سفارش کی موسون سو جو کی صله رحم زر من اتا اما فونو مین مو استرینگ مو نه چو چمو دون گاما چی چین جو ذات وارث خلاصه دون گاما شامل چینده دی صله رحم زر من بنا دی صله رحم صلات الرحم كل شيء بحسب صله رحم مراتب جو مثلا ما کتو نام سان مالی کا تو خود مت نرک نی کا کیک فون ایک اماتسیک ننک چیک چامیک اتیک مینگمیک کا تو ناتوان یدنا نا مالی توانی کا تو مت نرک نی سله رحم پو نی اتا میمون لا سلام علیکم یران یلا یوتا دس یوتا نان مت سان مت یوتا زره دیوزر بود پایین کون سلام کلام بس ارتباط بجاق بود پاتساین چنگا مالی قدرت مت اعتراف پولا مالی قدرت یو دیامت ولی یک دفعه نا مالی قدرت یو نی اتسیک مینگمیک فونیک سینگمیک چیک سمیک مالی قدرت مت پچیو جو بیچاره سونسیود نا مال کتیود نا سیله رحم بو فقط یاران نا مت سمیک جو تزدست پاسه کدیک چمین بلکه چی بار باشین مالی کمک بزرگیت خلاصه مالی کمک بان ایک سیله رحم ادا سونسمن من ادا سونسه من نا لاخون کروڑون یاشی پینجو نی اتا مینگمو چوز همو شیندون سوما سونجو ازاد واریس لبیچاران لا ندوک باید پی ننگ مت سوما سون زاید پی زن مت گسلق مت امکانات مت در رغونی موسیمین خلاصه ها حضرت فاطمه زهرا فیق پی پیام ای می پیام معصوم پیام بونگان یاران دون لمالی کا تو یاران جرأت جتنا باید مالی کمک بار باشین دو سیله رحم بسین من ندیتو سیله رحم چچا من خلاصه انشاءالله امید خلاصه لذا ده بذل و بخشش صدقه مستحبه داشتین صدقه مستحبه دون ناظر 11 تزکیه للنفس مزرسا و نماء فی الرزق مزرسا دون آیوچین و هم عمر طولانی و چیجو نسل و اولاد یعنی چیجو اضافه چه خلاصه والقصاص حقنا للدماء قصاص جو مثلا قتل عمدین قصاص اینجوده چون تون مدل صد باید به حق مد جو اسلام یعنی چون لچی بوجی یرز سون قتل و کشتار باید به خلاصه لذا چون لکتو سوم سونجوا صد کتو صد نرک مجوز شرعی میت بدیت سوگا سوم دنیات منصب نا مقام الزاکت و صد نا دو قصاص لنچین جیا سوم سونجو ناس
مثلا خدا نخواسته خلاصه سوچ گتو چون لکه تو قاتل بنا شریعتیز و ده مقتول په وارث کلا نسات په حق دول قصاص ترشید قصاص چیه لین من حق نل اندما قصاص کا تو مت پر چو ست خان لسات چگین کا تو چانه چی کنا میلوز ده فرق پاچنن سو طاقت یوت خان کنیز بیچاره چیجو کیت مت خان کن چی کنا میجق ده لذا قصاص چی بچین دربانی بنا یم سو قاتل باید پجورادی اون چک جمن چیا تون ده قص اگر کا تو سات نگارن یابن اسکیا سات چین دره لذا خون کن محفوظ بمینه خدای سامزات تو قصاص جعل بسين والوفاء بالنذر تعريضا للمغفرة قاسو چیز ناز برا یوفون بالنذر و یخافون یوما کان شره مستطیرا نذر زرچنجو مثلا یارا مشکل چی پیوز مریض سونده مریض چنان اتز نذر بچنده خدایا نفشو کتو دوت نه نیدی مشکل میاد پی لاس به حال چنا مثلا نا امام حسین زیارت لا چوب دره نذر بدیا دیگه فشو دوت پنا یارز نذر پی کچی بار باشین وفار باشید یا نیدی فشو دوت نه فلانه دی مشکل به حال چنا حج عمره چوک حج لا چوب دره کتو نذر بسید نه دی نذر پی وفا بار باشین یا وفا با واجب انتنا وفا با چی واجب این دربانه بنا وفا با واجب دو فرض بسین دی نذر پی وفا با چی اسپوز یاری گناه کن لجی چنجو مغفرت چین خلاصه والوفاء بالنذر نذری که وفا با چسب واجب بس خدای سمازات و تعریضا للمغفره یارن معرض مغفرت یانو خدای سمازات به مغفرت کو یری شامل حال چچو بمینه و توفیت المکایل والموازین تنده چونپان لجوغتی بازارین لا چونتان خد کلا خدای حکم یا دستور شریعتی دستور اسلام یانو تکاری کا میوه چونا چونمت چونا رستانا مثلا قالی چونا چین این کنن سوم سوجا بازاری کا چون تنخان کلا برابر پچیجو باس چیجو پینی کوئی کنا لنس نا برابر پچنتز لینے نا سامان پتنگ سن میوه اینا براز اینا فی اینا قالی اینا تاد اینا رس اینا خیر ماشاءالله دیون گنگمان برابر پچاتے تم کم زیاد بس ما تون زرسید کسال مولت و توفیت المکایل والموازین شرط سن میته برابر پتنگ و ده پینی لینے نا چیز سامان پو برابر پتنگ خوز گاستان خان پو خوران تم داره مثلا نمونه چی چیکستانی نتان سن هنگ چی نه خواستان خان پو خوران جینیس بودیا خوران تون زرسید چیا تغییرا للبخسی خدای سمجھ چیا تغییرا للبخسی اگر دو کا تم اتان نه بیچاره خیرخان پولیسیا چنجو نقصان چچینده نقصان میچا چک مینا تغییرا للبخس ها کم فروشی انو ده کمی انو تغییر تام مینا نه کمی بچک چمن بیچاره ل نقصان از ده خرت پنی چیجو پورا لنه نه خیرخانی میلا اسکیا چیجو خودی پاساد میاد پیو ده جینیس پو دیکستان زیتان دکان پر دو ماتو با یان چیک توبانه بنا خواچی سونسین جو کمی سونسین دی کمی پو تغییر تام مینا نه جو کمی چا چکچا من مساوات چار باشین کما این کی خوی پنی خره رینچان سوره تمام گما لنس خون سامان پچیجو دینا کنم شد چک مینا خلاصه و نهی عن شرب الخمر تنزیها عن الرجس خدا شراب ماتون زرسید اسلام نه چیا شراب پلیدین رجسین دی پلید پیشیتن چیجو زغخلوش پمینا بالاخره انسان عقل پده شرابش چی بچینجو ختم بس تانچین خوا خوری دندلوشمنده ینتخ تاشیده خوا مثلا چیجو خوری خوش لوشمنده مالوس بنگاه اوقات من چیجو ناتس چیدر جو زغواش هویت پی جگہ میت پا خوری چیجو واقعا چیجو خوری اوده مثلا زغواش هویت پی اوده حالت پوخا پیش یونچین خلاصه دوری اشی مالوس پچانه دیو ریس اینه من گونچا شیکچا دورما شیکچا دیون گنگما چیجو و ده حالت من چیه یونسین پیش عقل پزایل چانه عقل پزایل چانه پس که نوروغانی تیتور سنگمی تمیز مالوس ده چانه دی تیتور سنگمان نوروغانی تمیز پو لوشک پیمینه که انتد عقل پزایل مغاشیک زرین و نهی عن شرب الخمری چند تو موید بیشتن حرام بس خداست تنزیحا عن الرجس پلیدینن ناپاکینن به افتی شیتنو نچیجو سومسونجو پاکیزگی لوشک بمینه خلاصه و اجتناب القذف حجابا عن اللعنتی ادامه جلسه انشاءالله جلسه آینده ادامه پو صلی الله علی محمد و آله الطاهرین